موقعیت: توی دانشجویی توی کشور فرانسه دنبال خونه میگردی و خیلی اتفاقی با یه انجمنی آشنا میشی که بهت پیشنهاد داشتن یه خونه تقریبا رایگان رو میده، اما به شرایطی. بیا بهت بگم. توی فرانسه انجمن‌های خیلی زیادی هست که توی موارد مختلف به دانشجوها کمک میکنن. یکی از جالب تریناش توی شهر رن اسمش این بود: l'association La Maison en Ville. حالا کارش چی بود؟ Le jeune étudiant chez une personne âgée en échange d'une présence conviviale, de petits coups de main et parfois d'une participation financière modérée. آره، گاهی وقتا باید یک مقداری پول میدادی، مثلا 80 یورو، اونم به جای 500 600 الا بیشتر. حالا چرا؟ برای پول شارژ ساختمون و یه بخشیش برای کمک به اون اسوسیاسیون که واسطه این آشنایی شده. اما شرایط چیه؟ شما باید حضور داشته باشین، یعنی یه جورایی باید تنهایی اون طرف رو برطرف کنین. حداقل 4 شب در هفته رو خونه باشین و حداقل 2 تا آخر هفته از 4 تا آخر هفته رو خونه باشین. و اما اگر با توجه به توافق طرفین، طرف نیاز به خرید داشت، کمکش کنید. نیاز به پزشک داشت، به پزشک زنگ بزنید. نیاز به پیاده روی داشت، همراهیش کنید. البته در هیچ صورتی وظیفه شما پرستار بودن یا نظافت خونه نیست. حالا قبول میکنی؟